روزی که دانش لب آب زندگی میکرد، انسان در تنبلی لطیف یک مرتع با فلسفه های لاجوردی خوش بود. در سمت پرنده فکر میکرد، با نبض درخت نبض او میزد. مغلوب شرایط شقایق بود. مفهوم درشت شط در قعر کلام او تلاطم داشت. انسان در متن عناصر میخوابید، نزدیک طلوع ترس بیدار میشد. اما گاهی آواز قریب رشد در مفصل ترد لذت میپیچید، زانوی عروج خاکی میشد. آن وقت انگشت تکامل در هندسه دقیق اندوه تنها میماند. قایقی خواهم ساخت، خواهم انداخت به آب. دور خواهم شد از این خاک غریب که در آن هیچ کسی نیست که در بیشه عشق قهرمانان را بیدار کند. قایق از تور تهی و دل از آرزوی مروارید همچنان خواهم راند. نه به آبی ها دل خواهم بست، نه به دریا پریانی که سر از آب به در میارند و در آن تابش تنهایی ماهیگیران میفشانند فسون از سر گیسوهاشان. همچنان خواهم راند، همچنان خواهم خواند. دور باید شد، دور. مرد آن شهر اساطیر نداشت. زن آن شهر به سرشاری یک خوشه انگور نبود. هیچ آینه تالاری سرخوشی ها را تکرار نکرد. چال آبی حتی مشعلی را ننمود. دور باید شد، دور. شب سرودش را خواند، نوبت پنجره هاست. همچنان خواهم خواند، همچنان خواهم راند. پشت دریاها شهری است، پشت دریاها شهری است که در آن پنجره ها رو به تجلی باز است. بامها جای کبوترهایی است که به فواره هوش بشری می‌نگرند. دست هر کودک 10 ساله شهر شاخه معرفتی است. مردم شهر به یک چینه چنان می‌نگرند که به یک شعله، به یک خواب لطیف. خاک موسیقی احساس تو را میشنود و صدای پر مرغان اساطیر میآید در باد. پشت دریاها شهری است که در آن وسعت خورشید به اندازه چشمان سحرخیزان است. شاعران وارث آب و خرد و روشنی اند. پشت دریاها شهری است، قایقی باید ساخت.